چند روزی از شروع جنگ گذشته بود و من تهران بودم. همه خانواده با شروع جنگ به روستای پدریم که وضعیت بهتری نسبت به تهران داشت رفتن. ولی من به خاطر مشغله کاریم نتونستم باشون برم. خانواده خیلی نگران بودن و هر موقعی که خبری از بمبارون تهران میومد با هم تماس میگرفتن و حالمو میپرسیدن. پس تصمیم گرفتم بیشتر از این نگرانشون نکنم و دست از کار بکشم و برم شمال. روستای پدریم در نزدیکی شهر لنگرود در استان گیلانه. منم طبق معمول وسیله‌های ماهیگیریمو جمع کردم که اگر شرایط مناسب بود به ماهیگیری برم. لنگرود به واسطه نزدیکی به تالاب امیرکلایه و کانال‌های کشاورزی که در اطرافش هستند موقعیت خوبی برای صید اردک ماهی داره. و همچنین در نزدیکی رودخونه‌های زیادی وجود داره که میشه برای صید انواع ماهی‌ها مثل ماهی سفید، کپور، زرده‌پر، کولی و خیلی چیزای دیگه اقدام کرد. با توجه به شرایط جنگی و ازدحامی که در گیلان بود، با صف‌های طولانی پمپ‌های بنزین روبرو بودیم. سعی کردم برنامه‌هایی بچینم که فاصله زیادی از هم نداشته باشن تا بنزین زیادی هم مصرف نشه. بیشتر برنامه‌ریزیم برای صید اردک ماهی بود، ولی برای صید کولی و کاسیبازی در سپیدرود و صید قزل‌آلا در مناطق ییلاقی گیلان هم برنامه‌هایی داشتم. بریم برای ماجراجویی. با من همراه باشید. برای اولین لوکیشن اینجا رو انتخاب کردم. این مکان حدوداً 300-400 متری با دریا فاصله داره و یک کم که بالاتر بریم دریا مشخصه. این لوکیشن داخل یه محله کوچیکه که با وجود طول‌کشی‌های زیاد هر باری که اومدم صید و یا حمله داشتم، هرچند که اکثرا کوچیک بودن. تو این برنامه قصد داشتم که فقط از اسپینر استفاده کنم، ولی به خاطر عجله در جمع کردن وسایل زمانی که تهران بودم فراموش کردم که با خودم بیارمشون. پس از ماهی‌های مسمومی ژله‌ای استفاده کردم. یه بار جستیم علاقه. متاسفانه دومین بار هم جست تا زایم کنه. چند دقیقه دور اطراف اینجا هم تلاش کردم ولی خبری نبود. پس میریم به لوکیشن بعدی. با من همراه باشید. لوکیشن دوم در نزدیکی شهر چافه. تا الان به این لوکیشن نیومده بودم، با وجود اینکه خیلی وقت بود در نقشه پین کرده بودمش. چون هنوز مشکل بنزین پاورجا بود و از طرفی هم این لوکیشن در نزدیکی محل سکونتم قرار داشت، انتخاب خوبی به نظر می رسید. این لوکیشن شامل کانال‌های کشاورزی به هم پیوسته زیادی بود که تقریباً پر آب بودند. در این فصل که هنوز برداشت برنج انجام نشده، شاید در برخی از لوکیشن‌ها کشاورزها مانع ماهیگیری شما بشن. البته تا حدودی هم حق دارن، چون پمپ‌های آبشون در داخل کانال‌ها و آبگیرها هستن و اکثرشون میگن که بارها این پمپ‌ها دزدیده شدن و یک مقدار بدبینن به حضور شما. در این مواقع بهترین کار اینی که اگر کسی تذکری داد بدون هیچ بحثی محل رو ترک کنید. به همین دلیل اواخر تابستون و با پایان برداشت برنج یک زمان ایدئال برای صید اردک ماهی در این مناطقه. هم هوا به سمت خنکی رفته و هم کشاورزی‌ها رو به پایانه که میتونید به لوکیشن های خاصی که پین کردید راحت‌تر دسترسی داشته باشید. اینجا انداختی؟ کوچیک بود. این هم از خیارشوری اول. بچه
گیر کرده. دیگه جاش بد نه. حالا امیدوارم بیفته فیلم چکم. زاویه بده. خیلی ریزه. در این لوکیشن به خاطر اینکه کانال‌ها و انشعابات زیادی وجود داشت وقت زیادی صرف کردیم، ولی متاسفانه زیاد خبری نبود. تا چند سال پیش جاهای دم دستی هم میرفتیم وضعیت بهتر از این بود. الان جایی رو انتخاب میکنیم که کمتر ماهیگیر میره یا دسترسی سختری دارم، ولی بازم هیچ. این نشون دهنده اینه که چقدر هر سال داره ماهی کم میشه و کم کم رو به نابودی داره میره. تو کانال‌های کشاورزی زیاد موفق نبودیم. تصمیم گرفتم که برای لوکیشن بعدی به یکی از آب انبارهای بزرگ که برای مصارف کشاورزی استفاده میشه که در نزدیکی لنگروده برم. البته به دلیل نزدیکی به مرکز شهر کلا مکان شلوغیه و تا اونجایی که میدونم ماهیریزی توسط افرادی انجام شده. تا به حال هم به این مکان برای ماهیگیری نرفته بودم چون از مکان‌های شلوغ فراریم. پس بهترین زمان برای رفتن به این مکان صبح زود بود که یه مقدار هم خلوت‌تر باشه. حدود نیم ساعت گذشته که فقط یه حمله داشتم. رگبار بارون هم شروع شده. این آب انبار که بین محلی‌ها به استخر معروفه وسعت زیادی داره. بایستی جاهای مختلفی رو تست کنم. با اینکه صبح زود به اینجا رسیدم ماهیگیرای زیادی مشغول ماهیگیری با طعمه‌های زنده بودن. با توجه به اینکه حجم ماهیگیر زیاده احتمالش کمه که اینجا بشه صید خوبی داشت. نزدیک 1 ساعتی جاهای مختلف اینجا رو تست کردم ولی به جز چند تا حمله اردک ماهی کوچیک که وزنشون 100 گرم 200 گرم بود موفقیتی نداشتم. ماهیگیری در این چند روز انرژی زیادی ازم گرفت. 1-2 روزی رو به خودم استراحت دادم تا تصمیم گرفتم به یک لوکیشن قدیمی برم. این لوکیشن به خاطر گیر زیادی که توسط کشاورزا وجود داره معمولا ماهیگیر زیادی اینجا نمیرن. اومدیم یه جای قدیمی، البته اینقدر که علف زیاد شده که یه مقدار پرتاب رو برامون سخت میکنه. حالا محدود جایی که میشه انداخت رو تست میکنیم ببینیم چه خبره. البته اینجا بالا آوردن یه مقدار داستان داره. روزی که داشتم این ویدیو رو ضبط میکردم مقارن شده بود با آتش بس و همچنین روز تولدم. مشکوک خیلی صافه این گتیکا. توی این ویدیو با کمی دقت میشه دید که در این برکه تور ارزی کار گذاشتن و منم با توجه به اینکه ریسک گیر کردن طعمه به تور زیاد بود
پرتاب ها ما انجام دادم. بیا یه مایه زیبا، البته لحظه فیلم موقع حمله‌اش نتونستیم ضبط کنیم. خلاصه بعد از چند روز موفق شدم یه اردک ماهی که تقریبا قابل قبول باشه بگیرم. تقدیم به شما. امیدوارم از تماشای این ویدیو تا اینجا لذت برده باشین. لطفاً جهت حمایت و دلگرمی این ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید. یه برنامه داریم واسه سپیدرود. حالا من قصدم اینه که حالا یه جایی رو پین کردیم بریم واسه اردک ماهی، ولی اگه خبری نبود قراره که کاسی بازی کنیم همراه با دوست خوبم صابر. ماهیگیری در سپیدرود همیشه برام لذت بخشه. طبیعت زیبا و چشم نوازی داره. همونطور که گفتم عمده برنامه هم برای اردک ماهی بود، ولی لابلای برنامه هم قصدشان حتما به سپیدرود برم و با چوب کاسی ماهیگیری کنم. البته با حفظ استایل یک کاسی باز و کوله گردنی مخصوص کولیگیری. برای قزلگیری به یکی از مناطق ییلاقی گیلان رفتم، جایی که در نزدیکیش چند پرورش ماهی وجود داشت. متاسفانه این برنامه هیچ شد، ولی از طبیعت زیبا و منحصر به فرد این منطقه لذت بردیم. اگر بهونه ماهیگیری نبود شاید تا آخر عمر به این منطقه نمی رفتم و طبیعتش رو نمی دیدم. گاهی ماهیگیری بهونه‌ای برای بهتر دیدن و رفتن به آغوش طبیعته. امیدوارم که از تماشای این ویدیو لذت برده باشید و ممنونم که تا آخر این ویدیو همراهیم کردید.